سلام، سروش هستم. آزول 3 رو میخوام بهتون معرفی کنم و آموزش بازی رو براتون میخوام بگم. آزول 3 هم در ادامه آزول 1 و 2 طراحش آقای مایکل کیسلینگ هست و کانادایی آلمانی و داستان بازی رو هم دوباره میگم. اینجا هم پادشاه پرتغال یک سفر رفته بوده جنوب اسپانیا و از کاخ الحمرا بازدید کرده بوده، از کاشیکاری کاخ و کلا از معماری کاخ خوشش اومده بوده و بعد به سرکرده‌های خودش دستور میده که این همون کاشیکاری رو و نما رو براش توی کاخ خودش توی پرتغال انجام بدن. توی شماره 3 که یک بازی 2 تا 4 نفره هست و مثبت 8 سال، قراره که اقامتگاه تابستانی پادشاه رو براش درست کنیم و اسم بازی هم همینه، سامر پاویلیون. خب بریم که اجزای بازی رو با هم ببینیم. خب اجزای بازی رو ببینیم. صفحه های بازیکن ها که در واقع حالا این قسمت های از اقامتگاه که باید درست کنن و به شکل 6 تا ستاره و یه ستاره مرکزی 7 تا ستاره روی هر صفحه ای هست که از شماره 1 تا 6 هم تمام ستاره ها شماره گذاری شدن. پنجره ها روی این صفحه هستن، مجسمه ها و ستون ها. این ستون ها هم حالا یک ویژگی‌هایی دارن که یعنی در واقع یک قابلیت‌هایی رو به بازیکن‌ها میدن. صفحه امتیاز شمار، دور شمار و حالا دور تا دورش امتیاز شمار هست. دور شمار بازی که بازی 6 دوره و هر دورم دور یک کاشی هست و اون کاشی توی هر دور یکی از رنگ‌ها، یکی از کاشی‌ها کاشی جوکر هست که به این صورت 6 تا کاشی که توی بازی وجود داره هم صورتی که دور اول جوکر صورتی هست، دور دوم سبز، دور سوم نارنجی، دور چهارم زرد، دور پنجم آبی و دور ششم قرمز جوکر هست. ستاره هایی که توی بازی روی صفحه های بازیکن ها هم وجود داره به رنگ همین 6 تا کاشی بازی هست و ستاره مرکزی هم که باز از شماره 1 تا 6 داره از 6 تا رنگ مختلف کاشی باید تشکیل بشه، ولی اینکه چه شماره‌ای چه رنگی باشه به عهده خود بازیکن هست و هر بازیکن صفحه‌اش یه رنگ مشخصی هست. این صفحه سیاه هست که توکن امتیازگیری سیاه رو هم داره، روی عدد 5 قرار میگیره. برای رنگ سفید هم به این صورت. چرا روی عدد 5 قرار داده؟ به خاطر اینکه بازیکن‌ها از همون ابتدا ممکنه منفی بخورن و برای اینکه منفی‌ها لحاظ بشه از شماره 5 شروع میکنن. و جایگاه‌هایی که کاشی‌ها روش قرار میگیره، کاشی امتیاز منفی 1 استراتژیک بازی که توی اینجا هم منفی‌های بیشتری به بازیکن‌ها میده، هم اهمیتش بیشتر هست که در ادامه میگم چرا. و حالا اگر بازیکن‌ها یک دور کامل صفحه امتیاز شمار رو بزنن و رد کنن، امتیازشون از 80 بیشتر میشه و یه دونه از اینها رو برمی‌دارن که امتیاز اونها مشخص بشه. خب بازی رو توضیح بدم. کارگاه‌ها یا جایگاه‌هایی که وجود داره مثل آزول 1 و 2 هست و تعدادش بر اساس تعداد بازیکن هست. تعداد بازیکن ضرب در 2 به اضافه 1. به عنوان مثال توی بازی 2 نفره 2 ضرب در 2 به اضافه 1 5 تا جایگاه اینجا قرار میگیره. به صورت تصادفی روی هر جایگاهی 4 تا کاشی قرار میدیم. تعداد کاشی ها با آزول 1 و 2 فرق کرده و بیشتر شده. 6 رنگ کاشی وجود داره و از هر کدوم 22 تا یعنی مجموعاً 132 تا کاشی داره بازی. خب هر بازیکنی از هر کارگاهی که بخواد کاشی برداره همه اون نوع رو باید برداره. هر نوعی رو که انتخاب میکنه، مثلا اگر از اینجا آبی میخواد برداره هر دو تاشو باید برداره، اگر از اینجا قرمز میخواد برداره هر دو تاشو باید برداره. ولی تفاوتی که داره توی هر دور کاشی جوکر هر رنگی باشه، هر تعداد کاشی که از هر جایگاهی برداشته میشه یه دونه جوکر هم اگر کنارش باشه بازیکن باید اونو برداره و اونو به دست میاره. توی دور اول که دور صورتی هست، اگر از اینجا کسی زرد برداره یه دونه صورتی هم در کنارش برمی‌داره. توی اینجا توی آزول 3 کاشی‌هایی که برداشته میشه روی صفحه قرار نمیگیره و مرحله اول همه کاشی‌ها میان کنار صفحه بازیکن‌ها قرار میگیرن به این شکل که مثلا اگر 2 تا زرد و یه دونه جوکر من بردارم اینجا قرار میدم، به همین ترتیب اضافیشو وسط قرار میدم. اولین نفری که از وسط برمی‌داره
به اندازه تعداد کاشی هایی که برمیداره، حالا تشکیل شده از جوکر میتونه باشه یا نباشه، به اندازه تعدادش منفی میخوره. و خب این فاز اول بازی، یعنی همه کاشی ها که برداشته شد و اومد کنار صفحه بازیکن ها. فاز دوم اینها باید منتقل بشن روی این صفحه و روی این ستاره ها طبق رنگشون. و حالا به چه صورت؟ نگاه کنید عددهایی که روی اینها نوشته تعداد کاشی هست که بازیکن باید کنار صفحه موجود داشته باشه تا بتونه اون کاشی رو یه دونش رو منتقل کنه روی صفحه. به عنوان مثال برای عدد 1 کافیه که یه دونه از اون رنگ داشته باشه و اونو منتقل میکنه اینجا. اما اگر بخواد رو عدد 2 قرار بده، 2 تا از این باید داشته باشه، یه دونه رو 2 تا در واقع توی دستش داشته باشه، یه دونه رو روی عدد 2 قرار بده و یه دونه رو دیسکارد میکنه و توی برج ساعت بازی قرار میده. کاشی های جوکر کاربردشون به عنوان کاشی کمکی هستن برای رنگ های مختلف. و حالا باز به عنوان مثال اگر من این ستا رو تو دستم داشته باشم، میتونم، چون الان راند اول کاشی صورتی جوکر هست، میتونم از این ستا به عنوان عدد 3 استفاده کنم و یه دونه رو روی عدد 3 قرار بدم، یه دونه از همین رنگ و یه دونه از جوکر رو دیسکارد بکنم و بندازم توی برج ساعت بازی. و علاوه بر اون خب خودش هم یه رنگیه که مثلا الان توی دور اول جوکر صورتیه و ستاره صورتی رو هم میتونم با این عدد 1 رو استفاده کنم و پر کنم. خب این هم از این. توی این صفحه امتیاز شمار و دور شمار بازی امتیاز ستاره ها رو نوشته، امتیازی که پایان بازی به بازیکن ها داده میشه. و به غیر از اون نگاه کنید اطراف ستون ها اینجا نشون داده که اگر شما اطراف ستون ها رو، هر ستونی رو 4 تا کاشی دورش رو کامل کنید، یه دونه کاشی از این حوضچه جایزه میگیرید و میتونید یه دونه کاشی اضافی بردارید. اگر اطراف هر مجسمه ای رو پر کنید 2 تا کاشی در واقع جایزه دارید که از اینجا میتونید بردارید. و اطراف پنجره ها چون که سخت‌تر هست، اطراف پنجره ها همه اعداد 5 و 6 و تعداد بیشتری کاشی نیاز داره که شما بتونید دیسکارد کنید و بتونید اینجاها رو پر کنید. 3 تا کاشی از این حوضچه بهتون جایزه میده. حالا اهمیت کاشی منفی اینجا بیشتر مشخص میشه. کسی که اولین بار از روی وسط جایگاه ها برمیداره و این منفی رو میگیره و به تعدادش امتیاز منفی هم دریافت میکنه، اول از همه شروع میکنه کاشی هاش رو از کنار صفحه روی صفحه قرار میده و طبیعتاً اگر بتونه تو اون نوبتش اینها رو پر کنه، اطراف این ستایی که گفتم رو پر کنه، میتونه جایزش رو زودتر از بقیه دریافت کنه. و خب توی نوبت هر بازیکن این حوضچه پر نمیشه و اگر بازیکن از اینها برداره تا پایان نوبتش دیگه این پر نمیشه، برای نفر بعدی مجددا از کیسه پر میشه. و خب باز این منفیه باعث میشه که دور بعدی هم وقتی زمانی که این کارگاه ها پر شدن، بازیکن اینو میذاره و دوباره خودش شروع کننده هست. این هم از این. امتیازهایی که بازیکن ها دریافت میکنن بر اساس پیوستگیشون دوباره امتیاز میگیرن. یعنی اگر اینجا یه دونه قرار بگیره فقط 1 امتیاز داره و اگر کنارش هم یه دونه دیگه قرار بگیره دوباره این خودش 2 امتیاز دیگه داره، چون داره یه پیوستگی دوتایی ایجاد میکنه. اگر بعدیش قرار داده بشه یه 3 امتیاز دیگه به بازیکن میده. اینها امتیازهای پایان دور هست که به بازیکن میرسه. و اگر کاشی کنار صفحه بازیکن باقی بمونه و نتونه اون رو روی ستارهش منتقل کنه، 4 تا جا اینجا قرار داده شده برای ذخیره کردن کاشی برای دورهای بعد، برای دور بعد و دورهای بعد. ولی اگر به غیر از این 4 تا، یعنی این 4 تا پر شد و بازیکن بازم کاشی اضافه آورد، اونها رو دیسکارد میکنه، توی برج ساعت بازی قرار میده و به اندازه تعدادش دوباره منفی دریافت میکنه. این هم روند امتیازگیری بازی. و خب بازی هم که همونطوری که گفتم 6 دوره و پایان دور 6م امتیاز شماری ها انجام میشه. به غیر از امتیاز ستاره ها که اینجا مشخص شده، ستاره مرکزی 12 امتیازی، قرمز 14، ستاره آبی 15 و امتیازها رو به همین شکل مشخص کرده تا صورتی که 20 امتیازیه. این هم پایین صفحه امتیاز شمار مشخص کرده که اگر شما تمام شماره 1 های تمام ستاره هاتون رو کامل کرده باشین
4 امتیاز اضافه دریافت میکنین. اگر تمام شماره 2 ها رو کامل کرده باشین 8 امتیاز دیگه هم دریافت میکنین. تمام شماره 3 ها 12 امتیاز داره و تمام شماره 4 ها 16 امتیاز اضافی هم داره که در نهایت پایان دوره ششم این امتیازها هم محاسبه میشه و برنده بازی مشخص میشه.